یک شعر پردرد دیگر میخوانم. جان به قربان تو ای میهن خونین کفنم، بودی بیت الشرفم گشته بیت الحزنم. دشمن از چهار طرف خانگی و اجنبی اند، دشمن از چهار طرف اجنبی و خانگی اند. تنی تنها به چینی رو صف اعدا شکنم. دوست دشمن نسق و دشمن تو دوست نماست. دوست دشمن نسق و دشمن تو دوست نماست. راست گویم بپرانند ز چشم و دهنم. تاجیکم در وطن خویش چرا متهم است؟ یا خطا رفته به تاجیک تولد شدنم. همه خلقان دیگر انجمن آراستند، در سمرقند نشد ساختن نیم انجمنم. گفت علامه اقبال که برخیز ز خواب، بزدل گفت فلانیست مخاطب نه منم. آن یکی در خم طلا سری خود کرد فرو، دیگری گفت بیا مهوشی سیمین زقنم. آن یکی گفت غم گاو و بز و بزغاله، دیگری گفت غم خانه و فرزند و زنم. دامن کوه گرفتیم و دم مرکب خیش، رفت از دست همه دامن دشت و دمنم. ای خراسان تو بگو ببخشید، ای خراسان تو بگو ساحت ایرانویچ کو؟ من از این فاجعه چون شکوه به یزدان نکنم. کو دیگر شعشعه دانش و فرهنگ بزرگ، کو دیگر کر و فر و نعره غلغل فکنم. روز و شب از غم تو گریه کنان می سوزم، تو به خون غرقی و من غرق ملال و میهنم. گریه من نه از آن است که درگاه هم سوخت، هم نزان است که شد سوخته باغ و چمنم. گریه من نه از آن است که بیچاره شدم، هم نزان است که فرسوده بود پیرهنم. گریم از آن که تو را حکم به کشتن کردند، ای تو هم پایه و هم مایه انسان بودنم. گریم از آن که زبون مایه این قسمت تلخ، من سخن گویم اگر نیست کسی هم سخنم. گریم از آن که به ژرفای چنین فاجعه، نشود خیره کس از هم نسب و هم وطنم. گریم از آن که دو سه بی طرف بی شرف، به سرم سنگ ببارند که من دم نزنم. گریم از آن که تو تنهایی و من تنهاتر، وطنم آ وطنم آ وطنم.